بر شانه من کبوتری است که از دهان تو آب می‌خورد. بر شانه من کبوتری است که گلوی مرا تازه می‌کند. بر شانه من کبوتری است با وقار و خوب که با من از روشنی سخن میگوید و از انسان که رب و نوع همه خداهاست. من با انسان در ابدیتی پر ستاره گام میزنم. در ظلمت حقیقتی جنبشی کرد، در کوچه مردی بر خاک افتاد، در خانه زنی گریست، در گاهواره کودکی لبخندی زد. آدم‌ها هم تلاش حقیقتند، آدم‌ها همزاد ابدیتند. من با ابدیت بیگانه نیستم. زندگی از زیر سنگ چین دیوارهای زندان بدی سرود می‌خواند. در چشم عروسک‌های مسخ شب چراغ گرایشی تابنده است. شهر من رقص کوچه‌هایش را باز می‌یابد. هیچ کجا هیچ زمان فریاد زندگی بی جواب نمانده است. به صداهای دور گوش می‌دهم، از دور به صدای من گوش می‌دهند. من زنده ام، فریاد من بی جواب نیست. قلب خوب تو جواب فریاد من است. مرغ صدا طلایی من در شاخ و برگ خانه توست. نازنین جامه خوبت را بپوش، عشق ما را دوست می‌دارد. من با تو رؤیایم را در بیداری دنبال می‌گیرم. من شعر را از حقیقت پیشانی تو در می‌یابم. با من از روشنی حرف میزنی یا از انسان که خویشاوند همه خداهاست. با تو من دیگر در سحر رؤیاهایم تنها نیستم. وقتی که دستای باد قفس مرغ گرفتار و شکست، شوق پرواز و نداشت. وقتی که چلچله ها خبر فصل بهار رو میدادن، عشق آواز و نداشت. دیگه آسمون براش فرقی با قفس نداشت. واسه پرواز بلند تو پرش حواس نداشت. شوق پرواز توی ابرا سوی جنگل و دور دیگه رفته از خیال اون پرنده صبور. اگر آزادی سرودی میخواند کوچک همچون گلوگاه پرنده‌ای، هیچ کجا دیواری فرو ریخته بر جای نمی‌ماند. سالیان بسیار نمیبایست دریافتن را که هر ویرانه نشانی از غیاب انسانی است، که حضور انسان آبادانی است. همچون زخمی همه عمر خونابه چکنده، همچون زخمی همه عمر به دردی خشک تپنده، به نعره‌ای چشم بر جهان گشوده، به نفرتی از خود شونده. غیاب بزرگ چنین بود، سرگذشت ویرانه چنین بود. اگر آزادی سرودی میخواند کوچکتر حتی از گلوگاه یکی پرنده. اما لحظه رسید، لحظه پریدن و رها شدن میونه بیم و امید. لحظه
ز دیوار و شکست نقش آسمون صاف میونه چشاش مرغ خسته پر کشید و افق روشن تو هوای تازه دشت به ستاره ها رسید لحظه ای پاک و بزرگ دل به دریا زد و رفت بوی پرواز بلند تن به صحرا زد و